این چه کاری بود؟ اون چطور روی شونت دست گذاشته؟ چرا دعوا رو انداختی؟ اون چطور به دست زده؟ میخوای بکشیش؟ آره زندش نمیذارم. هی دخترا، یه لحظه مشکل چیه؟ یه دری سیر نگاش کردی یا میخوای خونتونم ببخشید چیه؟ اگه یه پسر مثل خود بهت نگاه میکرد که تو الان چشش از کسی در آورده بودی، الان خودت داری هیز بازی در میاری؟ تو کی هستی که با من اینطور حرف میزنی؟ این مزخرفاشی چی داری میگی؟ ببین هم برات به من یه شرط بزنی حرف در تو بزن. الو، چطوری؟ باز چرا زنگ زدی؟ داشتم در مورد خودم و خودت فکر میکردم. توی اون 4 سال رابطه هیچ وقت نفهمیدم من و تو چقدر با هم دیگه فرق داریم. اما امروز رومی این احساس رو به من داد. اگه دست خودش بود چشمای اون دخترها رو در می آورد. خواهرت خیلی عاشق من شده. درست همونطور که من دوست داشتم. نمیتونستم تحمل کنم یکی بهت نگاه کنه. چرا این حرفا رو به من میزنی؟ که تو فرق بین عشق و هوس رو بفهمی. از این به بعد دیگه بهم زنگ نزن. همه این اتفاقات یه چیزی آرامش دهنده است. این که برای انتقام گرفتن از تو رومی اذیت نمیکنه. از رابطه‌ای که بر اساس دروغه چی میتونه اذیت کننده باشه؟ من دیگه به حمزه هیچ امیدی ندارم. از این وقت تو رو میرسونم خودم دانشگاه و وقتی هم کارو تموم شد بهم زنگ بزن، من خودم راننده میفرستم که بیاد دنبالت. خب نه خیر، نیازی نیست. من برگشتنی میرم خونه مامانم. اونجا یه سری کتابا یادداشتام هم هست. به همین بهونه میرم میبینمش، خیلی دلتنگشم. کاش حنا رو با خودت میآوردی بزن. من اومده بودم دنبالت. خونه مامانت اینا. رفته بودم خونه کاره. چرا گوشی تو برنداشتی؟
درس میخوندیم، گوشیم سایلنت بود. گوشود داره زنگ میخوره. ناشناسی. باشه. درسته. عادتاشو خراب کن. بعد سرتو بگیر و گریه کن. فقط اون روز پیش من نیای شکایت کنی. دیگه این یه حسرت شده که تو زنگ بزنی. اما تو زنگ نمیزنی. خب من چی کار کنم؟ چون عاشقم ناچارم. مزخرف نگو حمزه. دیگه اینقدر بهم زنگ نزن. اون روزم به خاطر دیدن تو از ایمون ناراحت کردم. عجیبه. برای یه رابطه 4 ماهه اینقدر نگرانی؟ اما با منی که باهاش رابطه 4 ساله داشتی هیچ وقت اینطوری نبودی. چون این رابطه تا آخر عمره. اما تو اینو نمیفهمی حمزه. چون تو ازدواج مسخره بازی فرض کردی. اما الان نوبت یاد گرفتنش رسیده. آره هنا. اما اینجوری پشت تلفن نه. ما رو در رو همو میبینیم و تو به هم یاد میدی. من نمیام حمزه. تو میدونی نه؟ گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی و حذف کنم. اما وقتی این مخالفتتو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذف نکردم. نه خب منظورم اینه شاید بشه به کسی نشون داد، بالاخره نیاز میشه. حمزه من نمیتونم بیام. باشه، پس برات یه راه حل پیدا میکنیم. اینجا خونه خواهرته مگه نه؟ وقتی بیای اینجا هیچ مشکلی پیش نمیاد. پس ما امشب ساعت 8 همدیگه رو میبینیم. حمزه گوش کن. لباس مشکی بپوش. خیلی بهت میاد. من نمیام حمزه. تو میدونی نه؟ گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی و حذف کنم. اما وقتی این مخالفتتو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذفش نکردم. برای رفت آمدت هیچ پابندی نیست، اما خوب میشه که به هم خبر بدی بعد بری. الو؟ سلام. میخواستم یه چیزی بپرسم. خب بپرس.
خیلی وقته که نتونستم رومیو ببینم. میخواستم بپرسم میتونم امشب برم دیدنش؟ آره چرا که نه. برگشتنیم خودم میام دنبالت. باشه، حتما. خداحافظ.